شماره ناشناسه. کی میتونه باشه؟ الو؟ شما کی هستین؟ همه آرزوات به باد رفت نه؟ دیگه نمیتونی ماه عسل بری فرانسه. این که مشکل شماست. در ضمن من ماه عسل فرانسه برم یا ژاپن، شما کی باشی که تو مسائلم دخالت کنی؟ اوه فهمیدم. یعنی از دادگاه خبر نداری. شایدم شهزاد بهت نگفته دادگاه چه حکمی بهش داده. چه مزخرفی میگی؟ این یعنی چی؟ دادگاه چطور میتونه مانع عروسی بشه؟ اینو دیگه خودت بفهم. من که رفتم. خیلی داشتی بهم پوز میدادی. چه مزخرفی گفت؟ چه حکمی؟ دادگاه چه ربطی به عروسی داره؟ از شهزاد میپرسم. بله الینا، چطوری؟ مرسی، من خوبم. شهزاد هنوز زنگ زد، یه چیزایی گفت در مورد عروسی و دادگاه. داره چرت و پرت میگه. یه حکم از طرف دادگاه اومده، اما من با وکیلم حرف زدم. اون گفت توی یه جلسه مسئله کامل حل میشه. چیز خیلی مهمی نیست. داری راست میگی دیگه؟ تو اصلا نگران نباش، من هستم. به هم اعتماد داری که؟ پس همه چیزو درست میکنم. راستی میشه بیام دنبالت بریم بیرون؟ بشینیم با هم دیگه حرف بزنیم. بقیه حرفا رو وقتی دیدمت بهت میگم. باشه. فعلا